مسئله انتخابات مطرح است و انتخابات مجلس و بسیاری هستند که میشنویم زنگ میزنم به افراد که یلا همت کنید و بلند بشید و برای انتخابات آمادگی بکنید. و مردم ایران با این مدیرانی که الان در کشور نتوانند در این برهه و در این مشکلاتی که الان حاضر کشور گرفتاری به این مشکلات، مردم در فقر گرفتارند، در تنگدستی گرفتارند و گرفتاری های متعددی که در کشور نتیجه ضعف مدیران ضعیفی را گزینش کردن، مدیران ضعیفی را آوردن، از طیفای ضعیف آوردن. توی کشور ما متاسفانه نخبه گریزی هست، از نخبگان و صاحبان قدرت و توانایی مدیران توانمندوری می کنند و این نتیجه گزینش ضعف گزینش که یا وسیله شورای نگهبان گزینش شدند نمایندگان مجلس و رؤسای جمهور و دیگر مدیرانی که انتخابات تعیین میشن انتخابیان و بقیه مدیران به وسیله اینها آمدن. غیر مستقیما همه مدیران به انتخابات برمیگردن. انتخاب مدیران ضعیفی را گزینش کردند و به صحنه آوردند. مردم ناامیدند. نماینده دولت نیست، نماینده حاکمیت نیست، نماینده مردم است. شما وقتی از حقوق مردم من و شما دفاع نتوانیم بکنیم، دیگه چه نمایندگی مردم هست؟ مردم ناامید شدند از انتخابات که انتخابات و صندوق نمیتوانه مشکلات کشور را حل بکنه.